سلام بچه‌ها، قرار با هم دیگه یه افکت گلو در پریمیر درست کنیم. بریم تو کارش. اولین کاری که می‌کنیم یه متن گلو می‌نویسیم یا هر متنی که دوست دارید. حتما رنگش رو سفید بذارید، وسط بذارید و افکت دراپ شادو رو بهش اعمال کنید. سمت چپ تو کادر دراپ شادو قسمت افکت کنترلتون شادو کالر رو روی سفید بذارید، دیستنس رو سفید کنید و سافتنس رو 10 بذارید. یک کپی از دراپ شادو بگیریم و دوباره روی همون دراپ شادو پیست کنید. و این دفعه هم سافتنس رو 50 بذارید، دوباره یک کپی ازش میگیرین، افکتش رو 100 میذارید دوباره سافتنس رو و دوباره افکت بعدی 200 میذارید و دوباره روی 400 و در آخر هم روی 1000. افکت تینت رو الان بهش اعمال میکنیم. زمانی که افکت تینت رو اعمال کردین الان به این صورت هستش که شما میتونید خیلی راحت از این افکت برای تغییر رنگ استفاده کنید. مفیتش رو روی هر رنگ دل بخواه میتونید بذارید و حالت کلی رنگ هم عوض میشه. میرید روی اولین قسمت دراپ شادوتون انتخاب میکنید و تا آخر گزینه تینت رو شیفتش رو نگه دارید، انتخاب کنید و کلا روش کلیک راست کنید، سیو پریست رو میزنید و یه اسم براش انتخاب میکنید. اینجوری هر موقع هر زمان دلتون خواست میتونید پریست رو اعمال کنید و نتیجه کار هم که تموم شد. موفق باشید. خدا نگهدار.